تو هنوز نخوابیدی؟ میدونی جت لگ یعنی چی؟ آره میدونم، اما اون برای پرواز طولانیه، تو که فقط خب من کی گفتم که جت لگ شدم؟ من فقط ازت پرسیدم که تو اینو میدونی یا نه و تو کاملا درست جواب دادی. آفرین، من بهت افتخار میکنم. حالا بخواب. بخواب. وای، ساعت 11:30 شده. تو چرا منو بیدار نکردی؟ چون دیشب دیدم اصلا نخوابیدی. ببین، ما اینجا برای خوابیدن نیومدیم، فهمیدی؟ اگه میخواستیم بخوابیم خونه میموندیم. اتاقمون هم بزرگه و هم خوشگله. آره، اما من وقت خوابیدن قهوه نمیخورم. داری به هم تیکه میندازی؟ پشیمون میشی. حالا ببین، خب من حاضر میشم که بریم بیرون. تو هم پاشو دیگه، پاشو منو ببر بیرون. پاشو. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.